حکایت دیگه ای داریم از زنان که در اون از زبان اشاره برای رسوندن مقصود استفاده شده و حکایت شیرینی رو به ارمغان آورده. بریم ببینیم و بشنویم این حکایت جذاب رو. در زمانهای دور مردی بود به نام ابراهیم که شغلش جواهر فروشی بود. اون روزی توی حجره خودش نشسته بود که یهو دختری وارد حجره شد و یه دونه جواهر در آورد و گفت ای آقای جواهر فروش، 5 دونه مثل این گوهر میخوام. مرد جواهر فروش قصه ما هم 5 دونه جواهر مثل همونی که دختر آورده بود به اون داد و پولش رو گرفت و دختر رفت. و اما روز بعد دوباره همون دختر به حجره آقا ابراهیم اومد و این بار هم یه دونه جواهر نشون داد، ولی گفت 10 تا دونه مثل این میخوام. جواهر فروش هم جواهرها رو داد و پولش رو گرفت و دختر رفت. و اما روز سوم دوباره دختر اومد، اما این بار دستمالی به آقا ابراهیم داد که توش یه چیزی بود و بعد هم گفت اینو بگیرید و 10 تومان پول به من بدید. جواهر فروش هم که در 2 روز قبل سود خوبی کرده بود و بعد هم اعتمادش به اون دختر جلب شده بود، بدون اینکه دستمال رو باز کنه اونو گرفت و 10 تومان پول رو به اون داد و دختر رفت. و اما شب که خواست به منزلش بره، دستمال رو هم بدون اینکه باز کنه در جیبش گذاشت و به خونشون رفت. و اما از اون طرف مرد جواهر فروش قصه ما یا همون آقا ابراهیم مادری داشت که خیلی باهوش بود. و آقا ابراهیم هم عادت داشت که تمام اتفاقات روز رو برای مادرش بگه. اون شب هم بعد از اینکه از همه چی تعریف کرد، به قصه دستمال و 10 تومان پول گرفتن اون دختر رسید. و وقتی اونو برای مادرش تعریف کرد، مادرش که زن باهوشی بود و سرد و گرم دنیا رو چشیده بود، گفت پاشو دستمال رو بردار بیار تا ببینیم داخلش چیه. مرد جواهر فروش هم بلند شد و رفت دستمال رو از تو جیبش بیرون کشید و آورد و همینطوری در حضور مادرش اونو باز کرد. اما دید که توش فقط چند تا دونه پنبه دونه، یه مقدار رنگ نیلی و قدری هم برنج در آن ریختن و ابداً اثری از جواهر در آن نیست. آقا ابراهیم قصه ما خیلی متاسف شد و گفت 10 تومنم از دستم رفت و صاحب هیچی هم نشدم. و اما مادرش در این زمان گفت صبر کن تا واسط بگم این اتفاق چه معنایی داره. این دختر هر کسی که هست عاشق توست و با این علامت ها میخواد بگه که خونه ما جایی است که یک دکان رنگرزی، یک دکان بوجاری و یک دکان علافی در نزدیکی اون قرار داره و در واقع آدرس خونش رو داده تا تو به دنبالش بری. مرد جواهر فروش قصه ما فردای اون روز صبح زود وقتی از خواب بلند شد و از خونه بیرون رفت، شروع کرد در شهر گشتن تا اینکه به دکانهایی رسید که مادرش گفته بود و دید که در نزدیکی اونها سردر با شکوهی هست و همینطور داشت با خودش فکر میکرد که خدایا آیا این همون خونه است یا نه، یا اون داره اشتباه میکنه، که ناگهان دید کوزه آبی بر سرش فرو ریخت. سرش رو بالا کرد و همون دختر رو دید که آینه ای رو در دست گرفته. اول روی اون آینه رو به او کرد، بعد پشتش رو و بعد هم گیسوان خودش رو پریشون کرد و سپس اونها رو جمع کرد و بعد هم قدری علف خورد کرد و بر سر او ریخت. جواهر فروش از این کارها هیچی سر در نیاورد، ولی با خودش گفت برم و برای مادرم تعریف کنم. اون حتما اینها رو خوب میفهمه و میدونه که چه معنایی داره.
برای همین به خونه برگشت و تمام ماجرا رو برای مادرش تعریف کرد. مادر دانای او گفت اینکه آب و علف بر سرت ریخته معنیش اینه که گفته باید از طرف صحرا وارد منزل من بشی و اینکه آینه رو پشت رو کرده معنیش اینه که حالا روزه، برو و شب بیا. و اینکه گیسوان خودش رو اول پریشون کرده و بعد جمع کرده یعنی باید با کمند و طناب وارد خونه من بشوی. بله دوستان، جواهر فروش قصه ما 2 شب پشت سر هم رفت و از همون سمت صحرا وارد باغ دختر شد. اما در هر 2 بار وقتی که وارد باغ میشد از شدت خستگی روی زمین لحظه‌ای دراز میکشید تا کمی استراحت کنه. اما هر 2 شب خوابش برده بود و صبح هنگام بیدار شده بود و مجبور به ترک باغ شده بود. از اون طرف هم در اون 2 روز متوجه شده بود که این دختر حاکم شهره و به همین جهت آتش شوق و عشقش به اون دختر تیزتر و تیزتر شده بود. برای همین شب سوم حواس خودش رو جمع کرد و توی روز هم به اندازه کافی استراحت کرد تا اینکه شب خوابش نگیره و خسته نباشه و بعد هم در همون شب سوم از همون راهی که در اون 2 شب به باغ اومده بود رفت و طناب انداخت و از دیوار باغ بالا رفت و وارد باغ شد. اون اول در باغ شروع به گشتن کرد تا اینکه در گوشه‌ای دختر رو در آلاچیقی منتظر خودش دید. دختر هم که از همون شب اول منتظر اون بود از در گلایه در اومد که چرا 3 شب طول دادی؟ ابراهیم یا همون جواهر فروش قصه ما ماجرا رو به تفصیل برای دختر تعریف کرد. و پس از مدتی گفت و شنود و معاشقه و مغازله اون 2 دلداده در آغوش یکدیگر همونجا خوابیدند و به خواب عمیقی فرو رفتند. و اما جونم واسطون بگه که جواهر فروش قصه ما اون موقعی که از دیوار باغ بالا اومده بود فراموش کرده بود طناب و کمندش رو برداره و همراه خودش بیاره و همونطور آویزان به دیوار باغ مونده بود. و از اون طرف هم در اون شهر داروغه زرنگی بود به نام آتش عیار. اون هر شب در اطراف شهر گشت میزد و به نوعی حکم نگهبان و پاسبان شب رو داشت. از قضای روزگار در همون شب اون داروغه گزارش به اطراف همون باغ افتاد و طناب آویزان از دیوار باغ رو دید و با همون طناب از دیوار باغ بالا رفت و داخل باغ شد. قدری که در باغ گشت زد چشمش به دختر پادشاه با اون مرد جواهر فروش قصه ما افتاد که در آغوش هم خوابیده بودند. او فوراً اون 2 رو از خواب بیدار کرد و اونا رو برداشت و برد و به زندان انداخت و نامه‌ای هم به حاکم شهر نوشت و شرح حال دخترش رو با مرد جواهر فروش داد. و اون رو به خونه حاکم برد و به خدمتکار مخصوص حاکم داد و گفت که اون نامه را همون شبانه و در همون لحظه ببره و بر بالای بستر حاکم بذاره تا صبح که حاکم بیدار شد نامه رو ببینه و بخونه و از قضایا با خبر شه. و اما مرد جواهر فروش قصه ما زرنگتر بود. اون قدری پول به پسر زندانبان داد و بهش گفت میری در فلان کوچه به در خونه من و به مادرم میگی که من در دام بلا گرفتار شدم و اینکه الان کجا هستم. اون پسر هم رفت و شرح حال مرد جواهر فروش قصه ما رو برای مادرش بازگو کرد. مادر باهوش و زرنگ فوراً مقدار غذا تهیه کرد و با قدری نان و میوه برداشت و اومد توی کوچه ها شروع کرد به گشتن و گریه و زاری کردن. مردم جمع شدن که چه شده؟ چرا گریه و زاری میکنی؟ این غذاها و میوه ها چیه که در سبد گذاشتی؟
اون مادر هم گفت والا دختری دارم که بیمار شده. حکیمان از معالجه او درمونده شدند و اونا جواب کردند. حالا من قدری نان و غذا و میوه آماده کردم که به عنوان نذری برای زندانیای شهر ببرم. شاید که نذرم قبول بشه و دخترم خوب شه. اما راه زندون رو بلد نیستم. یکی از مردانی که در میان جمعیت بود گفت بیا من تو رو راهنمایی میکنم و به اونجا میبرم. مادر قصه ما به دنبال اون مرد رفت تا وقتی که به زندان رسیدند. اونجا مرد و خود اون مادر قضیه رو برای زندانبان تعریف کردند. اونم اجازه داد که اون مادر وارد زندان بشه. مادر قصه ما هم وقتی وارد زندان شد شروع به توزیع و تقسیم اون غذاها کرد، ولی هرچه نگاه کرد پسر خودش رو پیدا نکرد. برای همین از زندانبان سوال کرد آیا کس دیگه ای در زندان باقی نمونده که از این غذا بی بهره مونده باشه؟ زندانبان هم گفت چرا اتفاقا 2 نفر دیگه هم هستن که امشب اونا رو آوردن و در یک زندان جداگانه حبس کردن. مادر مرد جواهر فروش التماس زیادی کرد و آخرشم چند ریالی در کف دست زندانبان گذاشت تا اینکه بالاخره زندانبان اون رو پیش پسرش و دختر حاکم برد. مادر وقتی وارد اتاق محل حبس اونها شد فوراً لباسهاش رو با دختر حاکم عوض کرد و بعد هم بهش گفت تو لباسای منو بپوش و وارد زندان شو و به جای من خارج شو. دخترم همین کارو کرد و به آسونی از زندان بیرون رفت و یک سر به طرف باغ خودش رفت و وقتی هم رسید با خاطری آسوده در بستر خودش خوابید. و اما صبح که حاکم از خواب بیدار شد نامه ای رو بر بالای بستر خودش پیدا کرد. اونو برداشت و خوند و وقتی از محتویات نامه باخبر شد به شدت عصبانی شد. اما با خودش گفت شاید خواستن در حق دخترم دشمنی کنن، پس نباید در این کار بدون تأمل اقدامی کنم. بنابراین فوراً کسی رو به باغ دخترش فرستاد که از حال او باخبر شه و فوراً براش خبر بیاره که دختر کجاست و چه میکنه. اون شخص هم رفت و برگشت و خبر آورد که دخترش بر روی تخت خودش در حال استراحته. حاکم که این رو شنید خاطرش جمع شد و بعد هم فرستاد تا داروغه رو بیارن و بهش گفت تو دیشب چه کسی رو دستگیر کردی و به زندان انداختی؟ داروغه هم گفت جناب حاکم دختر شما رو با مرد جواهر فروش. حاکم بلافاصله فرمان داد که برید و اون زندانی ها رو بیارین و وقتی که محبوسین رو آوردن داروغه دید که زن دیگه ای با مرد جواهر فروش در حبس بوده. اون زن هم که در واقع مادر مرد جواهر فروش بود بلافاصله خودش رو به پای حاکم انداخت و گفت جناب حاکم این عدالت نیست که تو داری، وگرنه داروغه شهر جرأت نمی کرد که شبانه به خونه ما بیاد و بدون هیچ دلیلی من و پسرم رو از بستر بیرون بکشه و بندازه به زندان. داروغه در این زمان رنگ از رخسارش پرید ولی چون دید با همه زرنگیش دست خودش رو مفت باخته هیچ حرفی نزد و سکوت کرد. حاکم هم رو به زن کرد و گفت بسیار خوب برای جبران ظلمی که به شما شده حاضرم هر چی که بگی اجراش کنم و دریغ نکنم. مادر باهوش و زرنگ مرد جواهر فروش هم گفت چون این تهمت بزرگ رو متوجه دخترت کردند و برای ما چنین دردسری درست کردن باید برای رفع این اتهام دختر خودت رو به عقد پسر من در بیاری و بعد هم داروغه رو در راه خدا آزاد کنی. حاکم چون قول داده بود که اون چه زن رو میگه حتما عمل میکنه ناچار حرف اون رو پذیرفت و دختر خودش رو در همان مجلس به عقد مرد جواهر فروش در آورد و اونا رو حسابی تحویل گرفت و داروغه رو هم آزاد کرد ولی از اون مملکت اخراج کرد. و بدین ترتیب مرد جواهر فروش قصه ما
صاحب زنی زیبا و ثروتمند شد و به خوبی و خوشی تا سالهای سال با یکدیگه زندگی کردند. امید که از این داستان هم لذت و بهره کافی برده باشید. ممنون میشیم از نظرات ارزشمند شما در کامنت ها. در پناه نور و عشق الهی باشید.